این صدا رادیو آبادان است. رادیو آبادان به دلیل وجود سانسور، خفقان و دیکتاتوری فعلا در شبه جزیره آبادان واقع در خاک ایران تهیه و پخش نمی شود. اما قول می دهم اگر زنده ماندم که حتما خواهم ماند، در آینده یک روز صدای من را از شبه جزیره آبادان بشنوید. بدون تردید در آن روزگار که دیگر این حکومت فوگورات در رأس امور مملکتداری نخواهد بود، هر هفته یا هر روز برنامه را این گونه شروع خواهم کرد: مردم ایران، اینجا آبادان است. I see hate through the pain, I see light in the rain. Dreams of brighter days, tell me what you're thinking. I have hope in my spirit, flames of love in my heart. هوا در شبه جزیره آبادان تا 24 ساعت آینده خیلی هلریوس و گرمه. نه فقط آبادان، خرمشهر. امروز یه مهمان دارم مال شمال ایرانه، مازنیه، بعد رفیقش علی، الان او بره خرمشهریه، بشه خرمشهره. بعد این قسمت از برنامه رو میخوام تقدیم بکنم به کسانی که امروز خورشت قیمه خوردن، ولی نه ما خودم که خورشت قیمه. آقا این برنامه نولش کن. این برنامه امروز به کسانی تقدیم میشود که باقلی پلو خوردن. ها این خوبه. امروز خودم که باقلی پلو نخوردم. آقا این برنامه تقدیم میشه به کسانی که امروز اصلا غذا درست نکردن، رفتن بیرون غذا خوردن. چه کاریه اصلا؟ بدانید و آگاه باشید تا زمانی که اصلاح طلبها، اصولگراها و جمهوری اسلامی در رأس امور مملکتداری در ایران است، شبه جزیره آبادان و ایران فیلم احمقانه است ساخته ابراهیم حاتمی کیا. در طول برنامه کامنتاتون رو میخونم. مهمان این قسمت از برنامه رادیو آبادان میثم اسدپور، جوون خوشخنده، خوش انرژی، 2 تا از رفیقاشو آورده. ببین کامرای یک. آقا 2 تا از رفیقاشو آورده برام. یکی میلاد آورده که از بازیکن‌ها قدیمی فوتباله، دوم همین علی که بچه خرمشهر دمشق هم بچه مشتی هم بود. رفیق برام میاری ها، بچه ها خوز جنوب میاری. امروز نگاه کن میترکونمت میثم، میترکونمت امروز. رفیق میخندی؟ خندش نگاه کنید چقدر خوشگله، نگاه کنید. میثم میخند؟ شنونده و بیننده رادیو آبادان هستید. I must have went blind tonight cause I swear that you out of sight. Man, I'm so up I could be a pilot and I just hope trying to catch a flight. So let me get the digits. I call right now if you with it. I seen 1,000. در طول برنامه لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید و بچه‌هایی که در مورد موسیقی اعتراضی، در مورد موسیقی، در مورد شعارهایی که ملت کف خیابان‌ها می‌دن، موضوع این قسمت از برنامه اینه که کمی دیگر با میثم در مورد این قضیه صحبت خواهم کرد. بعد الان نمیخند ها الان میخند. نگاه کنید آقای خندش خیلی. تو به جای ای که کار موسیقی بکنی تو بخند، خیلی قشنگ میخندی. چیزی که ما ملت بهش نیاز داریم همین خنده های قشنگه که جمهوری اسلامی از من و توی ایرانی دریغش کرده. میثم بخند، تو بخند فقط.
هم داره نوت برمیداره. هر نگاه کن، هر چی نوت برداری یه چیز دیگه میپرسم ازت. اذیت نکن خودت، راحت باش. الان صدات نمیشنوم چی میگی. وقتی به وقت شد باز میکنم میکروفونت ها. میری آدم میلاد میاری برام، ورزشکار میاری، فکر کردی زورم بهش نمیرسه؟ نه، به میلاد که زورم نمیرسه، به تو که میرسه ها. میسم میخند، توی شرجی توی گرما، نه آبی نه خاکی. میلاد پی خونه خواهر آقا امیدم نبوده که. فکر کنم علی فهمید منظورم. علی بهش نگی چی بودا، بذار این بچه شهرستانی ها بذار بمونن تو خماریه ای اصطلاحاتی که ما میگیم ها عزیزم. میثم اسدپور یکی از بچه‌های جوان موسیقی است که در سالهای گذشته چندین کار داده بیرون و در 2 سال گذشته هم شروع کرده در حوزه موسیقی اعتراضی آهنگسازی کردن و خوندن که در طول برنامه در همین موضوع باهاش مصاحبه خواهم کرد. بدون تردید من فن خنده های میثم هستم تا موسیقیش. خنده هاش خیلی زیباتره. به باور من ما موزیسین خوب زیاد داریم. کسی که قشنگ بتونه بخنده و خنده به لب من و توی ایرانی بیاره کم داریم. جمهوری اسلامی کاری کرده که ما خندیدن رو بلد نباشیم. جمهوری اسلامی طوری رفتار کرده که من و توی ایرانی خنده یادمون بره. میثم خوش به حالت از این که انقدر خوشگل بلدی بخندی. ولک تا گفتم خوشگل میخنده خندش بست. ولک به مشیر آبه. این صدا همچنان رادیو آبادان است. در طول برنامه میخوام واسهتون کمی دلبری نکنم امروز. چه کاریه؟ چرا هر روز دلبری بکنم واسهتون؟ یکم شما واسه من دلبری بکنید. بیاید یاد بگیریم به یکدیگر عشق دادن و عشق بخشیدن رو. مثل میثم که خوشگل میخنده. من خودم خندیدم بلد نیستم. خیلی وقتها تلاش میکنم که بتونم بخندم اما بلد نیستم. شاید بلد باشم دیگران رو خوب بخندانم ولی خودم بلد نیستم بخندم و همیشه حسرت خوردم به کسانی که خوشگل میخندند و خندیدن رو خوب بلدند. خیلی اتفاق بزرگیه، اون هم داخل جامعه‌ای که به جز فقر و نکبت و کثافت اون حکومت هیچ چیز دیگری به ما نیاموخت. امروز به خاطر علی و میلاد رفتم تو موسیقی تم عربی ها. فکر کردی الان برات مازنی میذارم با شروار پلنگی اومدی ها؟ دارم برات. ببینم شروار پلنگی پا منه یا پا تونه. پرچم تمام بچه‌های مازندران بالاست و موسیقی خیلی زیبایی داره. موسیقی فولک مازندران خیلی موسیقی زیبایی است. حالا یادم باشه در طول برنامه از میثم بپرسم که آیا موسیقی فولک هم کار میکنه یا نه. بعد جونم واسهتون بگه موسیقی فولک گیلان که آشورپور و دایی و دیگران مثلا بی‌نظیرن. جنوبم که دیگه نگم براتون. هانی رئیسی ولک به چرا اسم
ابو رئیسی چرا اسم بچه‌ش گذاشته بوده هانیه؟ پس سغرایی، نمیدونم زهرایی، فاطمه‌ای، پس هانیه چرا؟ حتی هانیه هم همون جوریه، ولی خود انتظار من این نبود. ابو رفتی جایی که آب و آفتابه رفت، ولی خب این بچه‌هاته که گذاشتی. آقا این هانیه دختر ابو رئیسی و دختر جمیله، جاسی از جمیل خبری نیست، مدتی است. میخندی هنوز میسم ها؟ دارم برات، بذار مسابقه شروع بشه. آقا نمیذاره اخبار بگم. این هانیه رئیسی بازش کرده، گفته که پدرم بذاری بوقه آوردم دم دستم باشه لازمه الان. گفته پدرم مدام تیر میخورده. عزیزم اونی که پدر میخورده تیر نبوده. پدر از میخنده نمیذاره حرف بزنم. پدر از بدو تولد تیر نخورده، از بدو تولد پدر خورده تا آخر سرم که دیگه آخر سر با دادن دستش، اونم ها دیگه رفت جایی که آب و آفتابه رفت. فرق است بین تیر و ها، دیگه بوق نمیذارم دیگه مشخصه. ای چرا فکر کنم امروز نذار علی بیا با دمپایی بزن تو کلیش، نمیذاره اصلا برنامه اجرا بکنم. نخند میخند. قربون قد و ولاد بشم. لایک کن، کامنت بذار، در سوشال مدیا خودت به اشتراک بگذار و بدان آگاه باش که تو هم میتونی مهمان مجله تصویری سینما رکس باشی. سینما رکس تریبون تک تک شما ایران گرایان و ایران دوستان است. بذارید تا فضا هنریه یه خبر فرهنگی هم بگم اگه بذارت توم. آقا یه موزه‌ای داخل فرانسه گفته که برای بازدید لخت باید بیاید داخل. یه طرحی گذاشته که لخت بیان داخل. چه با سریگو اوه چه جالب، میخوای بری حتما ها. موسیقی ولکو برو لخت و پتی. بعد میگن که اینا میخوان انقلاب کنن لخت و پتی بشن. خب بیا دیگه ها. آقا این موزه کارش خیلی جذاب و جالبه. یک موزه در مارسی از بازدید کنندگانش دعوت کرده که برای تجربه عریان‌گرایی حین تماشای آثار هنری لخت باشند و تنها برای حفاظت از پا کفش بپوشند. این موزه شامل دست کم 600 عکس، فیلم، مجله، نقاشی، مجسمه و دیگر آثار مربوط به جوامع عریان است. بدانید آگاه باشید، همچنان شنونده و بیننده رادیو آبادان هستید. نمیدونم چرا تصویر یکم رفت، تعجب میکنم تصویرم رفته و امیدوارم که اونورم فکر میکنم رفته باشه تصویر. کلا امروز میکسر داره اذیت میکنه و امیدوارم که درست بشه. آها درست شد آقا، درست شد. بعضی وقتا تکنولوژیه این اتفاقات میفته. میثم هم بعضی وقتا میتونه نخنده، اصلا خندش نیاد، بعضی وقتا هم خندش میاد. الان صدات ندارم، فوشم هم بدی نمیفهمم چی داری میگی. این رفتن و اومدن تصویر مثل اوایل سالی که برگشته بودیم آبادان، سال 68-69 کلا خب
هوا شرجی که میشد ما عراق و کویت و عربستان و اینایی میگرفتیم. بعد آنتن بود، بوستر بود، هر کی آنتنش بلندتر بود یه میلایی بود میزدم بلند، همین میلا آبیا. بعد با سیم مهارش میکردم، مال هر کی بلندتر بود او بهتر میتونست کویت. چته آنتن میگم سری چشاش گرد شد. بعد انالی گوش میکردیم ها، انالی از زبکه چی انالی. بعد او یکی چی بود؟ علی کمک کو، علی کامنت بذار کمک کو. هیک بابا هیک ها، هیک بابا هیک گوش میکردیم و اینا. یه آنتن بعد میرفت و میومد. الان که تصویر رفت و اومد یاد او زمان افتادم. وی میخندی سری ها. حبیبی یا نورالعین. آره عزیزم. عراق هم یه تئاتری میذاش، یارو داماد بود همش میرقصید. ملت قشنگ و ستمکش ایران، ملت ستم دیده ایران، بدانید و آگاه باشید که مهمان این قسمت از برنامه سینما رکس که در برنامه رادیو آبادان هست، یعنی مجله تصویری سینما رکس و برنامه رادیو آبادان، میثم اسدپور از خوانندگان و نوازندگیش رو نمیدونم، خوانندگیش رو میدونم، خوانندگان جوان ایرانی است که در حال حاضر خارج از کشور زندگی میکنه. میثم در رادیو آبادان سلام و احوالپرسی و چاکرم و نوکرم و اینجور چیزها نداریم، مستقیم میریم سراغ مصاحبه. آقا چی شد که اومدی سمت ملیگرایی؟ چی شد اومدی سمت شاهزاده رضا پهلوی؟ آیا دیدی که نمیدونم الان اینور همه ملیگرا شدن و نمیدونم گفتمان ملیگرایی است، گفتمان قالب، و دیدی که مثلا اینجا الان جریان اینطوری و موج و نمیدونم فرهنگ ملی و اینجور چیزاست، فکر کردی مثلا الان میشه موج سواری کرد اومدی سراغ ملیگرایی، یا نه دلیل دیگر داشتی؟ نه، من دلیل این که خب شاهزاده رضا پهلوی رو در واقع انتخاب خودم دونستم. ابتدا این بود که خب فردی رو چون شاهزاده ندیدم که دغدغه ایران داشته باشه و سالها ایشون تمام تمرکزشون، فکرشون، تمام تلاششون برای آبادی و آزادی ایران بود، برای مردم ایران بود و چه از نظر دانش سیاسی و چه از نظر گذشته در واقع خانواده ایشون، پدر و پدر بزرگ ایشون، ما میدونیم که چه خدماتی رو این خانواده بزرگ به کشورمون ایران کردن و سالهای سال هست که دارید میبینید جمهوری اسلامی در طی این 45 سال تمام تلاشش رو کرد تا بتونه سیاهی رو بر روشنایی مطلق غالب کنه، اما نتونست و در واقع اینو به وضوح داریم در نسل جدید میبینیم که نسلی که هیچ وقت پدر و رضا شاه بزرگ رو ندید اما عاشق اون خاندان شد. خب من هم مثل یه لحظه وایساد میثم، خیلی خوشگل صحبت میکنی در کنار خنده های زیبایی که داری، خیلی هم قشنگ و با طمأنینه صحبت میکنی. نمیخوام من عزیزت باشم، جواب سوالمو بده. چرا عزیزت باشم؟ والله همسرت عزیزت، دوستات عزیزتن، چرا من عزیزت باشم؟ تو نمیخوام، تو فقط بخند، تو خوشگل میخندی، فقط بخند. تو نگاه کن میثم، تعریفت از ملیگرایی چیه؟ چرا تصور میکنی که الان جامعه به اون سمت داره میره و اصلا چه لزومی داشت که جامعه سمت ملیگرایی بره؟ این همه اتفاقات، این همه وضعیت ها، این همه اکت ها، این همه اندیشه های دیگر به غیر از ملیگرایی بود. خب در چند دهه گذشته ما دیدیم که مثلا چپ ها خب خیلی فرهنگ سازی کردن، تولید فکر کردن، تولید اندیشه کردن، کتاب تولید کردن، فیلم ساختن. این امکان خیلی بیشتر برای چپ ها بود به خاطر اینکه کار فرهنگی کرده بودن. فکر تصور میکنی چی شد که یهو جامعه به سمت ملیگرایی اومد و خودت اصلا چی شد که اصلا تصمیم، اصلا چرا این دغدغه واسط به وجود اومد؟ ببین، از نگاه من، از دید من که ملیگرایی از دیدگاه من یعنی یک حزب یا یک گروه
یا یک شخص که در راستای طلای نام وطن قدم برمی‌داره و در واقع ملیگرایی یعنی محترم شمردن وطنی که انسان اونجا متولد میشه. و شما برای نمونه فردوسی بزرگ در شعری که میگه چو ایران نباشد تن من مباد، و شما در این بیت میبینید که در این مصرع میبینید که معنای واقعی ملیگرایی رو میتونید درک کنید. اما اینکه چرا من ملیگرا شدم و سمت احزاب دیگه نرفتم؟ خب شما ببینید افکار یه نکته رو بگم میثم جان، ملیگرایی حزب نیست، ملیگرایی یک فرهنگه، یک هویت ما. چون ابتدای صحبتم گفتی که حزب، یعنی از حزب اسم آوردی، گفتم اینو تصحیح بکنم، احتمالاً اشتباهی لپی بوده که گفتید. بعد استرس که نداری که، راحتی که؟ نه راحتم. اوکی، پس چرا نمیخندی؟ بخند. آره تو بخند. هر چند سال یه بار به خندات خیلی تا حالا کسی بهت گفته بود خوشگل میخندی؟ خانومم. آها زنده باد. اوکی بگو. عرضم به حضورتون در ارتباط با اینکه چرا من خب ملیگرایی و چرا سمت احزاب دیگه یا گروه‌های دیگه نرفتم و به اون سمت کشش پیدا نکردم. شما ببینید هر فردی یه افکاری داره، یه تفکری داره. من وقتی این اهداف و افکار خودم رو در قالب یک لیست میام چک میکنم، میبینم توی اون لیست در رأس اون هرم وطنم قرار داره، کشورم قرار داره و طبیعتاً عقاید و اون باورهایی که من نسبت به وطن پرستی و وطنم دارم با پول و برخی موارد دیگه در واقع خریدنی نیست و تحت تاثیر قرار نمیگیره. خب من همیشه در ایران هم بودم محمد جان، با گروهی که فعالیت میکردیم کارهای ملی میهنی زیاد انجام دادیم و خب یه تعصب خاصی نسبت به کشورم دارم و خواهم داشت. همون شد صحبتت؟ آره؟ نه آخه یه دفعه بدون نقطه بدون کاما یهو مکس کردی، من توش موندم. نه وایس حالا باشه. خوبه؟ نه آقا خوبه دیگه. نه خوبه دیگه. خوبه خیلی عالی. بعد موسیقی فولک کار نمی‌کنی اصلا؟ نه من موسیقی فولک نه، حالا شاید در آینده کار کردیم ولی الان زمان و وقتش نیست. اوکی خب نه کن، الان زمان و وقتش نیست، نمیدونم کی زمان و وقتش قراره بیاد. امیدوارم که موسیقی فولک هم شروع کنی کار کردن، چون موسیقی فولک به هر حال شناسنامه تک تک ما هاست و هویت ماست و بچه‌هایی که در خرد فرهنگ‌های کشور عزیزمون ایران بزرگ شدن و رشد کردن بهترین گزینه‌ها هستند برای اینکه بخوان اون موسیقی رو زنده نگاه دارن، اون موسیقی رو بخوان بزرگ بکنن، اون موسیقی رو بخوان جهانی بکنن، اون موسیقی رو بخوان استعدادهای جهانی بهش ببخشن و پروارترش بکنن. چون کسانی که در اون خرد فرهنگ ها رشد کردن خیلی راحت‌تر میتونن اون مفاهیم رو میفهمن، اون اصطلاحات رو میفهمن، اون واژگان رو بهتر درک میکنن تا نسبت به کسی که حالا بخواد بیاد ادای مازنی خوندن رو در بیاره و اینجور چیزها. متاسفانه برخلاف اینکه جمهوری اسلامی تلاش کرده در سالهای گذشته مازنی ها رو نمیدونم به شلوار پلنگی و فلان و بیسار و اینها معرفی بکنه و اینها، به باور من مازنی ها، گیلک ها به فرهنگشون، به موسیقیشون، به غذاهای خوشمزهشون، به رنگ بندی در غذاهاشون و به نویسندگان، به هنرمندانشون، به کسانی که فرهنگ و رسم و رسوم اون مناطق رو زنده نگاه داشتند باید شناخته بشن، نه شلوار پلنگی و نمیدونم آدمای دعوا و اینا. والا من تک تک دوستان گیلک یا مازنی که داشتم اصلا اهل دعوا نبودن، اصلا انسان‌هایی بودن فوق العاده محترم، فوق العاده خوشقلب، فوق العاده مهربان و از همه مهمتر رفیق بودن به جز یکی دو تا که حالا داغ دل اون یکی دو تا رو از دل تو در میارم. آقا بیام سراغ موسیقی اعتراضی. تعریفت از موسیقی اعتراضی چیست؟ من فقط قبل اینکه در مورد موسیقی اعتراضی صحبت کنم محمد جان، اگر من گفتم الان وقتش نیست، منظور من چیز دیگه ای بود. من الان در واقع در حال مبارزه هستیم و عهد بستم با خودم که تا روز آزادی ایران دست از کارهای انقلابی و اعتراضی بر ندارم و صدای مردمم باشم.
تعریف من یه از لحظه وایسا، مبارزه- یه لحظه وایسا. از همینجا بحث شروع کردی، خیلی هم خوشحالم از اینکه بحث این گونه شروع کردی و اینها. نگاه کن میثم جان، این که نمیدونم با خودم عهد بستم تا زمانی که انقلاب نشو، تا زمانی که وضعیت نمیدونم اینجوری باشه کار مبارزاتی بکنم و اینا حرفای درستی نیست. من با این گونه صحبت ها، با این گونه حرف ها کاملا مخالفم و مشکل دارم. ما باید بتونیم که جذب بکنیم آدم ها رو. به هر حال الان از 90 میلیون ایرانی 90 میلیون نفرش که ملی‌گرا نیستن. جمهوری اسلامی طرفداران خودش رو داره، چپ ها طرفداران خودشون رو دارن، اصلاح طلب ها طرفداران خودشون رو دارن. درسته الان گفتمان غالب گفتمان ملی‌گرایی است. درسته الان کسانی که خواهان انقلاب هستن اکثریتشون صحبت از خاندان پهلوی و شاهزاده رضا پهلوی میکنن. اما ما نمیتونیم مابقی کسانی رو هم که تفکری مخالف ما دارند رو بیایم بگیم آقا با اونا کاری نداریم، فقط همونایی که نمیدونم طرف ما هستن. به واسطه مابقی کارهایی که در ژانرهای دیگه آدم‌ها میکنند به راحتی میتونن اون افرادی که ملی‌گرا نیستن رو مخاطب خودشون قرار بدن و بعد کم کم با فرهنگ، با فکر، با اندیشه ملی‌گرایی اونها رو آشنا بکنن. این یک نکته. نکته دومی که نقد دارم به صحبتت اینه که آقا به هر حال تو از ساخت کار اگر بخوای حرفه‌ای کار بکنی، کار حرفه‌ای، موسیقی حرفه‌ای، ادبیات حرفه‌ای، نمیدونم روزنامه‌نگاری حرفه‌ای، کلا تو هر ژانری که حرفه‌ای بخوای کار بکنی، یعنی که از اون باید درآمد داشته باشی. از موسیقی اعتراضی و موسیقی نمیدونم انقلابی درآمدی نمیتونی داشته باشی. به خاطر اینکه بتونی صدات رو بلندتر بکنی باید داخل مارکت وارد بشی. مارکت هم خب یعنی الان یه سری کمپانی‌هایی که حالا یه تعداد کارهای انقلابی و اینها هم کار میکنن، خیلی کم و فلان میشه. یه سری مارکت ها مثل رادیو جوان اینا که اصلا مشکل دارن، اونا که هیچ، اونا که تکلیفشون مشخصه. ولی خب تعداد دیگر هم هستن که دارن کار میکنن به جز رادیو جوان و اینا. ولی خب داخل مارکت نمیتونی با موسیقی اعتراضی و اینها کار بکنی. در نتیجه نسبت به همین بسم الله صحبتت گارد دارم. اگر پاسخی داری بده میشنوم، اگه نه ادامه صحبتت رو بگو لطفا. صدا بگو جان، از اول بگو لطفا. ببین من در گذشته محمد جان، قبل از اینکه خب انقلاب ایران، انقلابمون استارت بخوره و این اتفاقات در ایران رخ بده، خب کارام به صورت مارکتی پخش میشد از ویترین تلویزیون‌های فارسی زبان، PMC، شبکه‌های دیگه. ولی خب یه زمانی حتی یه بارم خدمت عرض کردم، من زمانی که یونان بودم ما یه موزیکی رو جمع‌آوری کردیم با یکی از هنرمندای خوب یونان که به مرحله ویدیو که رسیدیم خب این اتفاقات رخ داد و این کار رو من انجام ندادم. اما خب با بخشی از صحبتت موافقم، این که شما بخواید باید تو مارکت فعال باشی تا بتونی مخاطب جذب کنی و طبیعتاً اگر بخواد هدف من هم همین باشه قطعا شما درست میفرمایید. اون بازتاب و بازخوردی که خب تلویزیون‌های فارسی زبان داره خب طبیعتاً برای هنرمند تو جذب مخاطب خیلی بیشتر هست و کاملا باید موافقم. خب نه اگه موافقی اصلا من نمیتونم بپذیرم. یعنی الان این صحبتی که کردی، این سوال واسه من پیش میاد که ازت بپرسم چیه. مثلا احیانا داخل مارکت موسیقی تجاری دیدی مثلا جایی نمیتونی باز بکنی، نمیدونم زد و بند زیاده یا هر چیزی. اصلا کاری به استعداد و توانایی تو اینا ندارم و اصلا با وارد مقوله نمیخوام بشم. دیدی که مثلا جایی نیست گفتی خب پس بیام کار اعتراضی بخونم، نمیتونم بفهمم. نه اصلا عرض کردم محمد جان، من کارام رو آنتن PMC داشت پخش میشد. خب چرا دیگه الان نباید پخش بشه؟ چرا وقتی که این امکان رو داشتی، چرا وقتی این امکان برای من فراهمه، خب چرا نمی‌کنی؟ خب آخه من نمیتونم بپذیرم. نگاه کن میثم، من نمیتونم بپذیرم که ما داریم انقلاب میکنیم، خب پس من کار مارکت موسیقی نمیدونم تجاری کار نمیکنم، فقط کار انقلابی میخوام انجام بدم. یعنی مردم فقط باید از این فرهنگ چپ و فرهنگ اسلامیه که چون ما داریم انقلاب میکنیم پس همه عزاداری کنن، پس همه شعاری چی کنن. اینو اصلا نمیتونم بفهمم. بگو پاسخی داری بگو میشنوم. نه من کاملا باهات موافقم و این در واقع نقد از طرف خیلی از دوستان هم به من شد و خیلی هم به من پیشنهاد دادم و حالا باید بشینم با خودم یه بررسی کنم و یه خلوتی بکنم ببینم چیکار میکنم. خب قبل از اینکه با خودت بشینی خلوت بکنی و اینجور چیزها، لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال میدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اینجا میتونید سوپر چت و تانکس رو بزنید. از مجله تصویری سینماریکس و برنامه رادیو آبادان میتونید حمایت مالی بکنید. الان بیایم سراغ تعریف موسیقی اعتراضی. یه لبخندم بزنی بد نیست. آره خیلی خوشگله. بگو آقا تعریفت از موسیقی اعتراضی چیست؟ تعریف من از موسیقی، ببین هنرمند از دل
جامعه میاد، یعنی مشکلاتی که لمس میکنه. ما هممون از کشوری اومدیم که در طی این سالها در واقع اتفاقاتی که در ایران رخ داد رو لمس کردیم. از نگاه من موسیقی اعتراضی یعنی یک قیام تک نفره در واقع بر مبنای حقایق و مشکلات جامعه در قالب صدای یک ملت. و حالا موسیقی اعتراضی میتونه سبک‌های مختلفی داشته باشه، رپ، پاپ و سنتی. و در واقع یه هنرمند وقتی میاد یه اثری رو در قالب قطعه اعتراضی خلق میکنه، در واقع سنگینی بار صدای اعتراض میلیون ها آدم رو در واقع در یه قطعه هنری چند دقیقه‌ای متحمل میشه. موسیقی اعتراضی یعنی در واقع اون اتفاقاتی که خب توی ایران من محمد جان دیدم و نتونستم سکوت کنم، یا خیلی از هنرمندان دیگر نمیتونن سکوت کنن. از کف خیابونای ایران جوونی که هیچ امیدی به آینده نداره و مورد بیمهری‌های جمهوری اسلامی واقع میشه و همه اینا در نهایت مسبب میشه که یه هنرمند بیاد معترض بشه به جامعه و یه کار اعتراضی رو جمع‌آوری کنه. میلاد، قبول داری که خیلی از کارهای اعتراضی که در چند سال گذشته اومده بیرون بیشتر شعار بوده تا اینکه اون وضعیت هنری رو بخواد داشته باشه، اون اکت هنری رو بخواد داشته باشه؟ مثلا خیلی از کارهایی که در سالهای گذشته اومده بیرون، مخصوصا بعد از عذرخواهی میکنم بعد از به قتل رسیدن مهسا امینی، خب به کرات دیدیم خیلی از افراد اومدن کار اعتراضی کردن. کارهای اعتراضیشون طوری بود که واسه یک بار گوش دادن بود، یا اینکه مثلا واسه اینکه حالا یه تجمعی هست، که تجمعی بیرون از ایران برگزار شده اون رو پلی بکنن، پخش بشه، هیچ کس تو تنهایی خودش نمیاد بشینه اون کارها رو گوش بده. چرا؟ مثلا افرادی مثل شاهین جان نجفی یا بابک امینی خب کارهایی ساختند که کارهای اعتراضی ساختند که مثل کار شاهین نجفی یا کارهای دیگری که بابک امینی آهنگسازی کرد برای خیلی از خوانندگان که ارزش هنری داره. من تو تنهایی خودم خیلی وقت‌ها هم نشستم گوش دادم، نشستم اون کارها رو ازشون لذت بردم. ولی قبول داری که بیشتر کارهایی که الان داره ساخته میشه، یکی از کارهای خودت هم که امروز صبح داشتم کوشش می‌کردم، اونم بیشتر شعار بود که نمیدونم ما قرار نیست در راستای کار اعتراضی شعار بدیم، باید خلق هنر بکنیم. یکم درباره این قضیه که صحبت بکنی ممنونت میشم. با فرمایش شما موافقم، اما واقعیت توی انتخاب شعر و ملودی برای من میثم و شاید خیلی از هنرمندایی که الان در خارج از ایران دارن زندگی میکنن مشکلاتی وجود داره که در بخش تولید بالاخره هزینه‌های موسیقی رو هم شما میدونید که بسیار بسیار سنگینه و خب شما وقتی بخوای یه اثر بسیار خوبی رو جمع‌آوری کنی این مستلزم هزینه بسیار بالاییه که خب اکثر بچه‌ها در خارج از ایران باهاش روبروان و منم یکی از همون بچه‌هایی که این شرایط برای من هم قطعا هست و تا یه جایی دستم بسته است و من اگر بخوام شعر و ملودی و یه کار بسیار خوبی رو تولید کنم خب مستلزم هزینه بسیار بالاییه و متاسفانه ما هم در سیستم خودمون این تشکیلات و این سازماندهی رو نداریم، یعنی بنیادی نداریم که بیاد کارش این باشه که هنرمندایی که دارن مبارزه میکنن و کنار هم جمع کنه و تولید آثار کنه، حمایتشون کنه. متاسفانه این مشکلات همش باعث میشه که شما یک اثر هنری خوب رو نشنوید. خودمون میگن هر چقدر پول بدی همونقدر آش میکنی. آره، نکاتی که گفتی نکات خیلی درستی. امیدوارم در ماهای آینده به هر حال احزاب، سازمان‌ها، به هر حال فاند و اینا که ما نداریم که خود مردم باید کمک بکنن که این اتفاقات بیفته. راست میگه، بچه‌ای که بخوان کار هنری بکنند، اگر بخوان ترانه‌ای بگیرن، بخوان ملودی خیلی قدرتمند باشه، نوازنده‌های قدر باشه، هزینه داره، همه این چیزا هزینه داره. این نکته رو درست داری میگی، این نکته رو میپسندم. و صحبت پایانی چیزی داری؟ در ارتباط با این موضوع محمد جان الان یه صحبتایی شده، ببین من امیدوارم که اتفاقات خوبی رخ بده. با یه سری از دوستان قرار هست یه سری کارهای هنری، گروه‌های هنری تشکیل بشه و یه سری برنامه‌هایی گذاشته بشه که از طریق اون برنامه‌ها در واقع درآمدزایی شه و یه سازماندهی درستی بشه. یه صحبتایی شده، امیدوارم که این اتفاق بیفته و دوستان و عزیزانی که پیشکسوت هستن هم
بیان تو داستان و حمایت کنن. صبح نمیدونم، امیدوارم این اتفاق بیفته، چون بین ایرانیان همیشه این صحبت ها میشه که آره فلان کار رو انجام میدیم، فلان کار رو میکنیم، فلان کار رو به سرانجام میرسونیم، بعدم به سرانجامی نمیرسه و هر کس میره پی زندگی خودش. امیدوارم که این بار حداقل این اتفاق بیفته که بشه سازماندهی کرد، مخصوصا در حوزه هنر، چون ما نیاز به این داریم که بارها گفتم داخل صحبتام، بارها به این نکته اشاره کردم که ما باید در حوزه سینما، در حوزه ادبیات، در حوزه موسیقی باید تولید اثر بکنیم. جوون نمیتونه بیاد کف خیابون فریاد بزنه رضا شاه روحت شاد، بیاد کف خیابون فریاد بزنه نام شاهزاده رضا پهلوی رو فریاد بزنه، بعد بره داخل خونه موسیقی چپ گوش کنه، کتاب چپ بخونه، فیلمی نگاه کنه که اصلاح طلب ها اون رو ساختن، مجوز دادن، نویسندش بودن، تفکرات اسلامی پشت اون بوده. داخل این حوزه باید کار بکنیم. امیدوارم که در ماهای آینده به هر حال یه کمیته تشکیل بشه، یه گروهی تشکیل بشه، نمیدونم یه حزبی تشکیل بشه که فقط در حوزه آثار هنری بخواد کار بکنه. بچهای با استعدادی علاوه بر میثم، بچهای زیاد دیگری هم هستن که استعداد بالایی دارن در حوزه هنر و باید اینها حمایت بشن. اگر حمایت نشن سرخورده میشن، نمیدونم خیلی اتفاقات میفته و امیدوارم این اتفاق بیفته. 1 دقیقه صحبت پایانیت رو میشنوم. سپاسگزارم از تو محمد. سپاسگزار برای چی از من هستی؟ من وظیفه‌م اینه که از اینکه این تایم رو در اختیار من قرار دادی، منو لایق برنامه خودت دونستی. نگو اینا تعارفه. نگاه کن میثم، اینا بذار با رفیق بمونم. اینا تعارفه، منم اهل تعارف و اینا نیستم. خیلی هم خندت خوشه. میریم واسه ادامه برنامه، صحبت پایانی هم نداره میثم، میریم واسه ادامه برنامه. میثم میتونی بمونی، میتونی هم قطع بکنی. بمون اذیتت کنم. آره بمون، چیکار داری؟ بمون اذیتت کنم. آره بمون. میثم فرار کرد، اصلا نموند. بهش گفتم بمون، فرار کرد رفت. علی تو می اومدی حداقل. انت حبیبی، انت قلبی علی. خب بیام کم کم سراغ کامنتاتون. بچه‌هایی که سلام و احوال رو پرسی کردن، دمت خودتون گرم، دمت تک تکتون گرم. بچه‌هایی که در مورد خاندان پهلوی صحبت کردن، دمتون گرم. بعد یه تعدادم دارن با هم دیگه با هم دیگه حرف بزنید. چه مشکلی پیش میاد؟ هیچ مشکلی نیست. نه دیگه علی الان میام دیگه، چی همون موقع بعد میومدی. الان میام دیگه، الان نداریم بیایامو. دفعه بعد پس فردا علی، پس فردا وجدانن بیا. آقا کامنت بذار، لایک کن، در سوشال مدیا خودت به اشتراک بگذار. بریم برای ادامه برنامه. معاون وزارت آموزش و پرورش در کابینه مسعود پوزیده بازش کرده، گفته که روز اول مهر با دستور پزشکیان همون پوزیده نماز جماعت در مدارس برگزار می شود. این همونی بود که اومدن او تعداد فریب خورده رو دوباره فریب دادن، گفتن این بیاد که اونا نیان. بعد وقتی ما میگیم ها، میگن نه ها. ها دیگه هیچ فرقی با هم دیگه ندارن. کابینش هم که خامنه‌ای هم تایید کرد که نظارت داشته و اینجور چیزا، همش هم که در مورد محور مقاومت و اینجور چیزا داره صحبت میکنه. من نمیفهمم او تعدادی که رفتن رأی دادن چه فکری کردن، چی کار کردید؟ نمیتونم بفهممتون بعضی وقتا. ها نگاه کن، اونایی که امروز خورشته، چی بود اسم خورشته؟ خورشت قیمه. خورشت قیمه خوردن با چی خوردید خورشت قیمتونه؟ چی کار خورشت قیمه خوردن آدم داری وجدانن؟ غلام حسین اژه‌ای
رئیس قوه قضاییه در حکومت تروریست و دیکتاتور جمهوری اسلامی بازش کرده، گفته باید مجرم را با آغوش بگیریم. تو نگیر. اولا که دهنت بو میده، دوما خودت هم بو میدی، بو جوراب و پنیر با ای پنیر کپاکا هستا میکس کو بو دوتاش با هم دیگه میدی. سوما کی میخواد تو در آغوشش بگیری با این قیافت؟ اینو دمپایی تو همون میمونه قیافت. انرژی ها رو بیارید بالا، کامنت بذارید. میخوایم بریم واسه موسیقی بندری. نماینده ابهر اومده به خبرنگاران که میخواسته ازشون تقدیر بکنه، اومده دستمال توالت داده. کار درست و شایسته ای کرده. اون خبرنگاران و روزنامه نگارانی که در راستای پیشبرد اهداف جمهوری اسلامی کار میکنن و قلمشون رو در راستای دیکتاتور و تروریست ها اینجوری خالصانه گذاشتن، بذاری بوقه بیارم، دقیقاً باید دستمال توالت بهشون میداده. چرا؟ چون که تک تکشون کسی هم که باید بهش دستمال توالت بدی دیگه. درسته؟ اتفاقا یک کار درست در جمهوری اسلامی اتفاق افتاده باشه در چند وقت گذشته همین بوده که نماینده ابهر اومده دستمال توالت داده به خبرنگارانی که با قلمشون عملاً شنونده و بیننده رادیو آبادان هستید. علی بیا وسط. علی هم هر کی که اسمش علیه بیا وسط. آیت چقدر مردم دارن باهات صحبت میکنن، چقدر ملت دوستت دارن. آیت بعد من نمیشناسمت، نمیدونم کی هستی. بیا میگم سراغ کامنتاتون. اون یک دختره ابو رئیسی گفته بود پدرم تیر خورده. عزیزم اونی که پدر خورده تیر نبوده، اون بوده. بالا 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 و دختر نرو بالا حالا میفتی از اون بالا و این لباست پاره میشه و این رک بیچاره میشه. این بالا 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 این بالا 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 حالا بیو حالا دست بزنه. ای بابا وزیر نیرو در کابینه ابو رئیسی بازش کرده، گفته مردم به جای کولر از پنکه استفاده بکنن. چه کار یه کولر میزنید؟ پنکه بزنید. والا اصلا پنکه هم نزنید، کاغذ بگیرید اینجوری پره‌ای تا بکنید خودتون باد بزنید. این حکومت مستضعفینه. نه باز خوبه که نگفته خونه به دست کارتون میاد برید تو کپر زندگی بکنید. اینجا حرفایی میخواد، دلم میخواد که پیر نشو، دلم میخواد که پیر نشو، عاشق دختر میر بشو. وی دلم میخواد که پیر نشو، این عاشق دختر میر بشو. وی سلام تو هیدو، سلام تو هیدو، وی سلام تو هیدو. علی بیا وسط.
معاون پزشکیان زهرا بهروز آذر بازش کرده که معاون در امور زنان معاون پزشکیانه هم پوزیده است، گفته که سلام خامنه ای با آغوش باز و خیلی گشاده بوده. آخه ای بلا، مطمئنی که آغوش گشاده بوده بعد آغوش بوده؟ فقط ما که خبر نداریم چه اتفاقی افتاده. گردن خودتون، به ما چه ربطی داره؟ آغوش مالی یکی دیگه بوده، تو هم که نیشت باز بوده، والا به ما چه ربطی داره؟ ولی این حرفان نزن. خامنه ای تروریست، دیکتاتوره، اول آخر میره. تویی که میمونی با مردم، نکن، کنار مردم بیست عزیزم. کاری با آغوش او دیکتاتور هم نداشته باش. ملت، هر کی بهتون گفت ما داریم انقلاب میکنیم شاد نباشید، با پشت دستی بزنید تو دهنش، بگید به خاطر اینکه روحیه داشته باشیم تا بتونیم قوی تر با دیکتاتور مبارزه بکنیم باید شاد باشیم و شادی کنیم. این بندری بهش میگن یه بندری کثیف. بدانید و آگاه باشید، شنونده و بیننده رادیو آبادان هستید. نماینده خامنه‌ای به اسم امیرحسین شاهانی، مسئول نمایندگی خامنه‌ای در بسیج وزارتخانه و ادارات تهران، شما چطور برای خودتون شغل این سمت‌ها چطور به مغزتون میرسه که درست کنید و مفخوری بکنید؟ تو پستشو داشته باش، مسئول نمایندگی خامنه‌ای در بسیج وزارتخانه‌ها و ادارات تهران، یعنی در مابقی شهرستان‌ها هم همچی پستی باز هست. ولی خودت میتونی یه بار ننوشته بگی سمتت چیه؟ حالا بازش کرده، گفته که برخی میخواهند بسیج را به نیروی اپوزیسیون تبدیل کنند. بسیج اون بخشیش که به دستش به خون ملت آغشته نیست، بخشیشون اپوزیسیون هستند، بخشیشون ریزشی هستند، بخشیشون چشم دیدن شما و امثال شما و خامنه ای رو ندارند و تردید نداشته باشید که کنار ملت برای انقلاب ملیشون هستند. دختران
دختران زیبا و پسران خوشتیپ آبادانی شهرستانی، تا برنامه آینده موسیقی خوب گوش کنید، مطالعه و ورزش کنید، سمت سیگاری، تر، تمچیزک، دوا، ترامادول و مابقی مزخرفات نرید. یعنی معتاد نباشید و معتاد نکشید عزیزم. حشوش و چیلیم هم خودش معتاده. چرا میکشی؟ نکش عزیزم، خوب نیست. خود و شهر خود را آنگونه که هست بشناسید و به آنچه که دارید بسنده نکنید، چرا که شما در آن شبه جزیره و آن کشور هیچ سرمایه‌ای به غیر از فقر و نداری و بدبختی ندارید. محمد تنگستانی، جنگ زده دل تک تک شما. خوشحالم که نویسنده، شاعر و روزنامه نویسی آبادانی و البته شهرستانی هستم. خیلی خوشحالم که میتونم برای شما، حتی آنهایی که درگیر بیماری اعتیاد هستند، خبررسانی و برنامه سازی کنم. تا برنامه آینده، جنگ زده دل تک تک شما. وعده ما آبادان، کواترا، خونه ننمینا. خلاص.